اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا کھڑی زبر مد یا، علی زبر یا ای، یا ای، یا زبر یا ای یا، تا پیش تو یا ای یا تو، ہا زبر نون حن یا ای یا تو حن. یا کھڑی زبر مد یا، علی زبر یا ای، یا ای، یا زبر یا ای یا، تا پیش تو یا ای یا تو، ہا زبر نون حن یا ای یا تو حن. نون زبر فا نف، سین پیش لام سل، نفسل. نون زبر فا نف، سین پیش لام سل، نفسل. میم پیش توئیں مت، میم زبر ما، مت ما. حمزہ زیر نون ان، مت ما ان. نون زبر نا، مت ما ان نا. تا پیش را تر، مت ما ان نا تر. میم پیش توئیں مت، میم زبر ما، مت ما. حمزہ زیر نون ان، مت ما ان. نون زبر نا، مت ما ان نا. تا پیش را تر، مت ما ان نا تر. جیم زیر جی، عین زیر یا مد ای، ترجی ای. تا پیش را تر، جیم زیر جی، ترجی. عین زیر یا مد ای، ترجی ای. الزیری لم کھڑی زبر لا، ایلا. را زبر با رب، با زیر بی، ربی. کاف زیر کی، ربی کی. الزیری لم کھڑی زبر لا، ایلا. را زبر با رب، با زیر بی، ربی. کاف زیر کی، ربی کی. را زبر الف را، دوا زیر دی، را دی. یا زبر یا، را دی یا. تا دو زبر میم تم، را دی یا تم. را زبر الف را، دوا زیر دی، را دی. یا زبر یا، را دی یا. تا دو زبر میم تم، را دی یا تم. میم زبر را مر، دوا زیر یا دی، مر دی. یا زبر یا، مر دی یا. تا دو زبر تن، مر دی یا تن. میم زبر را مر، دوا زیر یا دی، مر دی. یا زبر یا، مر دی یا. تا دو زبر تن، مر دی یا تن. یا ایتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية. اگر آیت پہ رکیں گے تو پڑھیں گے یا ایتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية.